دوستان اصلا مهم نیست توی زندگی ما یه آرزویی داشته باشیم، ابعاد این آرزویی یا این رویایی که داریم چقدر بزرگ باشه، چقدر مثلا از نظر خودمون یا خیلی غیر ممکن باشه. من خودم دقیقاً 20 سال پیش که هنرستان بودم توی بین رفقا، همکلاسی ها، خانواده میگفتم من میخوام تو آینده مثلا طراح خودرو بشم. خیلی علاقه داشتم. این یه مجله بود اون موقع میومد، مجله ماشین، نمیدونم هنوز میاد یا نه. هر هفته اینو میگرفتم و کل مطالبشو میخوندم، اطلاعات جمع میکردم. هرچند اون موقع اینترنت و خیلی امکانات دیگه به این راحتی که الان در دسترس نبود. خب خیلی طول کشید، یعنی دقیقاً 18 سال طول کشید. ولی بعد 18 سال من وارد طراحی خودرو شدم، یعنی به صورت واقعی، و اونم طراحی یه خودروی بروز، یه خودروی به قول معروف چیزی که با نسخه های اول دنیا مثلا بتونه رقابت کنه. خیلی طول کشید ولی شد. به محض اینکه دنیا بفهمه که شما لیاقت این کار رو دارید، شایستگیشو دارید، این رو بهتون میده دوستان، شک نکنید.